همکارم مرتضی کاظمی اونجا در استودیو با ما همراه شدن. آقای کاظمیان، حکومت سعی کردش با براه انداختن نیروهاش تو خیابونا شادی کردن به نحوی تبلیغات به استفاده تبلیغاتی بکنه از بورد تیم. چقدر فکر می‌کنین اصلا چنین کارهایی، چنین دست اقداماتی تأثیر گذاره؟ ببین، جمهوری اسلامی یک حاکمیت ملی نیست، یک حکومت ملی نیستش. ادعاهای ناسیونالیستیش هیچ نسبتی با هویت ایدئولوژیک و رفتارهاش نداره و بزرگترین تهدید اتفاقا برای منافع ملی، برای همبستگی ملی، برای تمامیت سرزمینی است. من اشاره کنم اگر برخی کشورها، مثلا ایتالیا در جام جهانی 1934 قهرمان جهان شد، در دوره‌ای که نظامیان حاکم بودند فاشیسم مستقر بود، موسولینی برقرار بود، یا اگر در آرژانتین همین اتفاق رخ داد در دوره دیکتاتوری نظامی سال 1978 قهرمان جهان شد، یا در مورد برزیل سال 70 حتی قهرمان جهان شد، اینها یک شرایطی داشتن که دیکتاتوری های نظامی ناسیونالیست هم بودند، یعنی نمایندگی میکردن ملت رو و هویت ملی رو و به تعبیری یک توده ای رو هم تونسته بودن یا بسیج کنن یا سرکوب کنن، هرچند که این حکومت های دیکتاتوری دموکراسی ستیز بودن، اقتدارگرا بودن، اما به نوعی میتونستن ادعای ناسیونالیسم بکنن، ولی جمهوری اسلامی اساسا نمیتونه چنین ادعایی بکنه. به این معنا حال جالبه که این لشکرکشی که امروز کرده جمهوری اسلامی، نیروهای امنیتی خودش رو، نیروهایی که یگان ویژه سرکوبن، همون اراذل اوباشی که از یک طرف نمیتونه مسئولیت اونها رو بپذیره، چرا؟ چون به حتی موتور شهروندان خسارت میزنن، به موتور تمام سرمایه یک شهروند، یک موتور آسیب میزنن، بعد کناره میگیرن میگن مال ما نیست، و البته شهروندان رو در خیابان هدف ضرب و شتم قرار میدن. انقدر تو خونه های مردم ریختن، تخریب کردن، حمله به خونه ها، و طبیعتا در نقطه اوجش هم هدف قرار دادن شهروندان با گلوله، با گلوله ساچمه ای، نابینا کردن، مجروح کردن و به قتل رساندن بیش از 400 نفر از جمله متاسفانه 50 کودک. خب طبیعتا این نیروهای نظامی، این نیروهای امنیتی نمیتونن نمایندگی کنن اون ملت رو و این حکومت نمیتونه نمایندگی کنه. به این معنا این لشکرکشی خیابانی، این راهی شدن به خیابان هیچ ارتباطی برقرار نمیکنه با اون چیزی که در دل مردم داغ دیده میگذره، مردمی که رنج دیده هستن. و من اشاره کنم اگر یک اتفاقاتی در یک مقاطع دیگری رخ داد، از جمله مثلا ایران از آرژانتین یکیش باخت در سال 93، اما حتی مردم از اون باخت ریختن توی خیابون چون نیاز به شادی داشتن، یا از بازی معروف ایران استرالیا، مردم جام جهانی در مقدماتی 76، اون موقع سال 76 مردم ریختن تو خیابون به خاطر شاد، اما اساسا یک دنیای دیگری شکل گرفته در ایران، یک فضای اجتماعی متفاوت که شواهدش رو در خیابان شاهدیم. جز حامیان حکومت و البته این همین نیروهای امنیتی سرکوبگر شاهدیم که دیگران کناره گرفتن از مشارکت در این جشن. چرا؟ چون میدونن که همزمان هزاران نفر در این کشور سوگوارن، هزاران نفر در زندان‌های جمهوری اسلامی ان و طبیعتا اینجا همه توقف میکنن، بماند که خاطره کسی مثل وریا غفوری هم در ذهن اونها باشه و انتقاد هم داشته باشن و معترض باشن به رفتار بازیکنان تیم ملی. آقای کاظمیان، چقدر اساسا جام جهانی و تیم جمهوری اسلامی میتونه تحت شعاع قرار بده اصل موضوع خیزش انقلابی رو کوتاه فرصت داره؟ ببینه، بازی های جام جهانی طبیعتا یک چند هفته به طول خواهد انجامید، تیم ایران هم حد اکثر یک بازی یا دو بازی دیگر خواهد داشت، این بازی ها تمام خواهد شد. به تعبیر پرویز پیران جام شناس برجسته ایران، ما با یک ابر جنبش تام و تمام در ایران روبرو هستیم. این ابر جنبش تام و تمام با تبلیغات در رابطه با فوتبال، با سوء استفاده از فوتبال، با اینکه مردم حالا یک بخشی از احیانا فوتبال نها کنن، پایان نخواهد یافت. چرا؟ چون ریشه های این بحران اعتراض مردم به دیکتاتوری، اعتراض مردم به این که داره سبک زندگی اونها هدف خشونت قرار میگیره، بحران های اقتصادی، اعتراض مردم به سبک حکمرانی در کشور، همه اون چیزی که باعث این خیزش انقلابی در هفته های گذشته شده و اینکه مردم با وجود سرکوب، با وجود فضای ارعاب، خشونت ادامه بدن به اون، هیچ پاسخی نگرفته از طرف حکومت. بدیهیه که این دست تبلیغات یا
این دلخوش کردن حاکمیت سیاسی به فوتبال پاسخی نخواهد داد به اون مطالبات، نسبتی هم نداره با واقعیت و با اطمینان میشه گفت بلکه مردم رو خشمگین‌تر میکنه و شاهد ادامه خیزش انقلابی در روزها و هفته‌های آتی خواهیم بود. اثر عکس خواهد داشت. متشکرم از شما مرتضی کاظمیان همکارم جو در استودیو همراه ما.